سلام، من امیر کیوان هستم و به پادکست پیرمرد و دریا از ارنست همینگوی خوش اومدید. آماده اید تا وارد دنیایی بشیم که نه تنها شما رو به اعماق طبیعت میبره بلکه به قلب انسانیت هم میرسونه. داستان سانتیاگو، ماهیگیر پیری که در نبردی بیپایان جذاب با طبیعت درس‌هایی برای همه ما داره. با من همراه بشین تا به این سفر خارق‌العاده بپیوندید که نه تنها شما رو مجذوب خود میکنه بلکه زندگیتون رو هم ممکنه متحول بکنه. داستان مرد پیر و دریا، شاهکار ارنست همینگوی، نویسنده بزرگ آمریکایی. او مرد پیری بود که با یک قایق پارویی تنها در آبهای خلیج به کار صید ماهی اشتغال داشت. 84 روز بود که بدون به دست آوردن حتی یک ماهی به سر برده بود. در 40 روز اول پسرکی با او بود، اما پس از آن اولیای او به او گفته بودند هیچ تردیدی نیست که حالا دیگر پیرمرد در نهایت بدشانسی است و ماندن او در قایق صیاد پیر موردی ندارد. بنابراین پسرک بر حسب امر پدر و مادر خود برای کار به قایق دیگری منتقل شده بود که در هفته اول 3 عدد ماهی درشت صید کرده بود. پسر بچه از اینکه میدید هر شامگاه مرد پیر با قایق خالی برمیگردد بسیار متأثر بود. با اینکه دیگر در قایق او کار نمی‌کرد، معهازا مرتباً در آوردن طناب‌ها و چنگک ماهیگیری و نیزه و بادبان پیرمرد را یاری می‌کرد. بادبان قایق او با گونی‌های کف اتاق وصله شده بود و مانند بیرقی که حکایت از یک شکست دائمی بکند به نظر می‌رسید. صیاد پیرمردی بود بسیار لاغر و اسکلتی. در پس گردن خود چین عمیقی داشت و لکه‌های سوخته پوست که از انعکاس آفتاب بر روی آب‌های مناطق گرمسیر به وجود آمده بود مانند زخم سرطان در پوست صورتش خودنمایی می‌کرد. این لکه‌ها از صورت تجاوز کرده و حتی در روی پوست دست‌هایش نیز دیده می‌شد. کف دست‌هایش از کشیدن طناب چنگک ماهیگیری هنگام صید ماهی‌های بزرگ پینه بسته بود، ولی هیچ کدام این پینه‌ها و داغ‌های کف دستش تازه نبود. آنها به کهنگی و فرسودگی ساییدگی‌های یک بیابان بودند. همه چیز او پیر و کهنه بود مگر چشم‌هایش که به همان رنگ دریا و مملو از شادی و شکست ناپذیر به نظر می‌رسید. موقعی که پسرک با پیرمرد از ساحل خلیج که قایق را در کنار آن بسته بود بالا می آمدند گفت: سانتیاگو، حالا من می توانم دوباره با تو بیایم زیرا مقداری پول به دست آوردم. پیرمرد صید ماهی را به پسرک یاد داده بود و اون نیز پیرمرد را دوست می داشت. پیرمرد گفت: نه، تو در یک قایق خوششانسی کار می کنی، حالا هم در آن باقی بمان. سانتیاگو گفت: اما به خاطر داشته باش که چطور 87 روز بدون صید حتی یک ماهی به سر بردیم و بعد از آن برای مدت 3 هفته هر روز یک ماهی بزرگ صید کردیم. پیرمرد گفت: من آن را به خاطر دارم و میدانم که تو برای خاطر آن مرا رها نکردی که در این باره شکی داشتی. این پدر من بود که مرا مجبور کرد تو را ترک بکنم. من پسر بچه بیش نیستم و باید که از او اطاعت بکنم. پیرمرد: من میدانم و این امری است کاملا عادی. سانتیاگو: او آنقدرها ایمان ندارد. پیرمرد: نه، اما ما ایمان داریم. آیا اینطور نیست؟ سانتیاگو: بله، وقتی که آن بالا رسیدیم آیا من میتوانم یک آبجو به تو تقدیم بکنم و بعد از آن اسبابها را به خانه برسانیم؟ پیرمرد گفت: البته، برویم میان ماهیگیران. آن 2 نفر کنار هم نشستند. ماهیگیرها سر به سر پیرمرد گذاشته و میخندیدند، ولی او هیچ خشمگین نبود. عده دیگری از ماهیگیرها که سال خورده بودند به پیرمرد نگاه کرده و متأثر بودند، اما راجع به این موضوع تظاهری نمی‌کردند و فقط راجع به عمق و جریان آب‌هایی که در آن به صید ماهی پرداخته بودند مؤدبانه سخن می‌راندند. ماهیگیرانی که آن روز موفق شده بودند همه به ساحل بازگشته و ماهی‌های بزرگ صید شده را از آب خارج کرده و همه را در محوطه چوب فرش به پهلو خوابانیده و منتظر بودند که اتومبیل باری مخصوص حمل و نقل ماهی بیاید و آنها را به بازار هاوانا ببرد. ماهیگیرانی که موفق به صید ماهی کوسه گردیده بودند ماهی را به قسمت مخصوصی که در طرف دیگر محوطه قرار داشت برده تا در آنجا با وسایل ابزار مربوط آنها را بالا ببرند. جگر آنها را بیرون بیاورند، دم‌هایشان را بریده، پوستشان را کنده و گوشت‌های آنها را برای نمک زدن به قطعات کوچک تقسیم کنند.
وقتی که باد از جانب شرق می‌وزید، بویی از کارخانه مایای کوسه که در کنار لنگرگاه قرار داشت به مشام می‌رسانید. اما امروز به علت وزش باد به سوی شمال، بوی معمولی به مشام نمی‌رسید و محوطه مهتابی مطبوع و آفتابی بود. پسر بچه صدا زد: سانتیاگو. پیرمرد در حالی که گیلاسش را در دست داشت و به سالهای گذشته عمرش می‌اندیشید جواب داد: بله. پسر بچه گفت: آیا من می‌توانم بروم خارج و برای فردای تو مقداری ساردین تهیه بکنم؟ پیرمرد گفت: نه، برو بیسبال بازی کن، من هنوز می‌توانم پارو بزنم. پسر بچه گفت: من می‌خواهم که با تو باشم، حتی اگر نتوانم با تو صید ماهی بکنم، میل دارم که از راه دیگری خدمتی بکنم. پیرمرد گفت: تو برای من یک آبجو خریدی، تو حالا دیگر یک مرد هستی. پسر بچه گفت: نخستین باری که تو مرا به قایق نشاندی من چند سال داشتم؟ پیرمرد پاسخ داد: 5 سال. در آن وقت چیزی نمونده بود که تو تلف شوی، زیرا وقتی که ماهی صید شده را تازه وارد قایق کردیم، کم مانده بود که قایق را بشکند و آن را 2 قطعه بکند. آیا به خاطر داری؟ پسر بچه پاسخ داد: من میتوانم به خاطر بیارم که چطور دم خود را به زمین میکوبید و تلاش میکرد و جای پاروزنی را هم شکسته و مرتب جست و خیز بود. همچنین من به یاد دارم که تو مرا به داخل محوطه‌ای که طناب‌های قایق را میگذاری انداختی و من از درون آن تلاطم قایق و جدال تو را با ماهی حس میکردم و میشنیدم که چطور تو مثل کسی که با تبر به درختی بزند او را میکوبیدی و بعد هم تمام سراپای من بوی خون میداد. پیرمرد گفت: آیا واقعا اینها را به خاطر داری یا اینکه من برای تو تعریف کردم؟ پسر بچه پاسخ داد: من همه چیز را از اولین باری که با هم به دریا رفتیم به خاطر دارم. پیرمرد صورتش را به طرف پسر بچه کرد و با چشمای آفتاب زده و مطمئن و پر از محبت به او نگریست و ادامه داد: اگر تو پسر من بودی، تو را با خود به خارج می بردم و قمار می کردم. اما تو پسر پدر و مادرت هستی و در یک قایق خوشبخت هم کار می کنی. پسر بچه پاسخ داد: آیا من می توانم ساردین تهیه بکنم؟ در عین حال من می دانم که از کجا می توانم 4 عدد طعمه برای صید ماهی تو به دست دارم. پیرمرد گفت: من طعمه امروزی خود را هنوز دارم و آن را در جعبه آغشته به نمک گذاشتم. پسر پاسخ داد: بگذار که من 4 عدد طعمه تازه بیاورم. پیرمرد گفت: فقط یکی. امید و اطمینان او هرگز از میان نرفته است، اما حالا با وزش نسیم هر دو احساس خنکی کردند. پسرک گفت: 2 تا. پیرمرد با 2 تا موافقت کرد، اما گفت: تو آنها را ندزدیده باشی؟ پسر گفت: شاید روزی چنین کاری بکنم، اما امروز اینها را خریدم. پیرمرد گفت: فردا روز خوبی خواهد شد. پسرک گفت: فردا کجا می‌خواهی بروی؟ پیرمرد پاسخ داد: خیلی دوردست و موقعی برخواهم گشت که باد تغییر جهت بدهد. می‌خواهم قبل از روشنایی صبح خارج شده باشم. پسر بچه گفت: من سعی خواهم کرد که او را وادار بکنم که به نقاط دوردست بیاید تا اگر تو ماهی بزرگی صید کردی ما هم به کمک تو بیاییم. پیرمرد گفت: او دوست ندارد که خیلی دوردست برود. پسر بچه گفت: نه، اما چیزی را خواهم دید که او نمیتواند آن را ببیند، مثل بازی مرغ‌های ماهیخوار در روی آب. آن وقت او را وادار خواهم کرد که به دنبال ماهی بیاید. پیرمرد پاسخ داد: آیا چشم‌های او تا این اندازه ضعیف است؟ پسر پاسخ داد: او تقریبا کور است. پیرمرد گفت: خیلی متعجب شدم، او هیچ وقت برای صید لاک پشت آبی نرفته است، حالان که همین کار خود باعث کوری چشم می‌گردد. پسر گفت: اما خود تو سالها دنبال صید لاک پشت آبی در سواحل مکزیکو رفته ای و چشمایت هم خیلی خوب کار میکنن. پیرمرد پاسخ داد: من یک پیرمرد عجیبم. آنان لوازم بادبان بندی را از قایق برداشتند. پیرمرد دکل را به دوش گرفت و پسرک قوطی چوبی را با حلقه ها و پیچ ها و نیزه ماهیگیری را حامیله برداشته و به راه افتادند. جعبه چوبی و طعمه ها در قسمت عقب با قایق بود و چماق محکمی نیز در کنار آن قرار داشت که در هنگام صید ماهی‌های بزرگ از آن برای وارد کردن ضربه به سر ماهی استفاده می‌کردند. البته هیچ کس چیزی را از قایق پیرمرد نمی‌دزدید، ولی بهتر بود که بادبان دکل و سایر ابزار را به خانه ببرد، زیرا رطوبت هوا و شبنم برای آنها خوب نبود. با اینکه پیرمرد می‌دانست که اهالی بومی چیزی از مال او نخواهند برد، معهوزا در گذاشتن نیزه‌ای که سر نداشت در میان قایق به تردید افتاده بود. هر دو راه را پیموده و از دری که باز بود وارد کلبه پیرمرد شدند. پیرمرد دکل را با بادبان به دیوار تکیه داد و پسرک نیز جعبه چوبی و سایر ابزار ماهیگیری را در کنار آن به زمین گذاشت. بلندی دکل تقریباً به اندازه بلندی همه آن کلبه بود. این کلبه که از چوب نخل که آن را گواتو مینامند ساخته شده بود.
در این اتاق محقر یک تخت خواب، یک میز، یک صندلی و یک اجاق زغالی در روی زمین کثیف برای پخت و پز وجود داشت. بر روی دیوار سست کلبه که هنوز از برگ‌های گواتو در روی آن باقی مانده بود، یک تصویر از مسیح در بالای صلیب و تصویر دیگر از باکره کوبر دیده میشد. این تصاویر زمانی یک تصویر نقاشی شده از زن او بر روی دیوار بود که بعدها آن را از آنجا برداشته بود، زیرا از تماشای آن خود را بیشتر تنها حس می‌کرد و حال تصویر را در روی تاقچه زیر پیراهن تمیز خود گذاشته بود. پسرک پرسید: برای خوردن چه داری؟ پیرمرد پاسخ داد: یک ظرف برنج زرد با ماهی. آیا میل داری که کمی از آن را بخوری؟ نه، من در خانه غذا خواهم خورد. آیا میل داری که برای گرم کردن آن آتش تهیه بکنم؟ نه، من آن را بعدا خودم گرم خواهم کرد. شاید هم اصلا برنج را همانطور سرد بخورم. آیا من می توانم تور ماهیگیری را بردارم؟ البته که می توانی. در آنجا تور ماهیگیری وجود نداشت و پسرک به خاطر آورد که آن را فروختند، اما این اشتباه هر روز با آنها دست می دهد. همچنین پسرک می دانست که در آنجا ظرف برنج و ماهی وجود خارجی نداشت. 85 شماره خوششانسی است. تو چقدر خوشحال خواهی شد اگر من یک ماهی به وزن 1000 پوند با خود بیاورم. من تور ماهیگیری را برداشته برای تهیه ساروین میروم. آیا میل داری که جلوی در مقابل آفتاب بنشینی؟ بله، من روزنامه پریروز دارم و حالا اخبار راجع به بیسبال آن را خواهم خواند. پسر بچه نمیدانست که موضوع روزنامه هم مثل برنج و ماهی جزء افسانه و خیال است یا حقیقت دارد. اما پیرمرد روزنامه را از زیر تختش بیرون آورد. من موقعی که ساریم را به دست آوردم دوباره باز خواهم گشت. مال خودم و تو را با هم در روی یخ نگهداری کرده و فردا صبح قسمت خواهیم کرد. وقتی که مراجعت کردم تو میتوانی راجع به بیسبال هر چه خوانده‌ای برای من هم تعریف بکنی. پیرمرد گفت یانکی ها نخواهند باخت. پسر گفت اما من از هندی های گلولند ترس دارم. پیرمرد گفت پسر جان، به یانکی ها ایمان داشته باش. به دیماجیوی بزرگ بیاندیش. پسر گفت من هم از ببرهای دتروی و هم از هندوهای گلوگند وحشت دارم. پیرمرد گفت مراقب خودت باش و الا حتی از قرمزهای سنسیناتی و جوراب سفیدهای شیکاگو نیز خواهی ترسید. پسر گفت پس تو مطالعه بکن و وقتی که من مراجعت کردم همه را برای من تعریف کن. پیرمرد گفت آیا تو خیال میکنی که ما میبایستی یکی از لاتاری های دوره نهایی را با یک شماره 85 بخریم؟ فردا روز 85 است. پسرک گفت البته ما میتوانیم که این کار را بکنیم، اما راجع به 87 که بزرگترین رکورد است چه نظری داری؟ پیرمرد گفت آن ممکن نیست که 2 مرتبه اتفاق بیفتد. آیا تو تصور میکنی که میتوانی یک شماره 85 پیدا کنی؟ پسر گفت من میتوانم یکی سفارش بدهم. پیرمرد پاسخ داد یک ورقه قیمت آن $2.5 است. از چه کسی ممکن است آن پول را قرض گرفت؟ پسر گفت این کار خیلی آسان است. من همیشه میتوانم $2.5 قرض کنم. پیرمرد پاسخ داد من هم خیال میکنم که بتوانم، اما سعی میکنم که قرض نکنم، زیرا آدم اول قرض میکند و بعد گدایی. پسر گفت خود را گرم نگهدار پیرمرد، به خاطر داشته باش که ما در ماه سپتامبر هستیم. پیرمرد پاسخ داد این ماهی است که ماهی‌های بزرگ با خود می‌آورد. و پیرمرد ادامه داد در ماه مه که هر کس می‌تواند ماهیگیر باشد. پسر گفت من حالا برای به دست آوردن ساردین می‌روم. وقتی که پسر بچه مراجعت کرد، پیرمرد روی صندلی به خواب رفته بود و آفتاب هم غروب کرده بود. پسرک پتوی کهنه نظامی را از روی رخت خواب برداشته و بر روی شانه‌های پیرمرد کشید. شانه‌های او پهن و هنوز قوی بود. گردن او هم نیرومند بود و چین چروک‌هایش موقعی که پیرمرد خوابیده بود و گردنش به طرف جلو خم شده بود، آنقدر زیاد به نظر نمی رسید. پیراهن او بارها وصله خورده بود و بی‌شباهت به بادبانش نبود و این وصله‌ها بر اثر تابش نور آفتاب به رنگ‌های مختلفی در آمده بودند. سر و جمجمه او هم خیلی پیر به نظر می رسید و با چشمای فرو بسته‌اش مثل این بود که در صورتش جان نیست. روزنامه روی روزانوهایش پهن شده بود و سنگینی دستهایش مانع میشد که باد شامگاه آن را به سوی دیگر افکند. پاهای او برهنه بود. پسرک او را به همان حال باقی گذاشت و رفت و چون دوباره باز آمد دید پیرمرد هنوز خوابیده است. پسر فریاد زد بیدار شو مرد پیر. پسرک در حالی که دستش رو روی یکی از زانوهای پیرمرد گذاشته بود او را صدا کرد. پیرمرد چشمهایش را باز کرد و برای لحظه‌ای مثل اینکه از راه دوری بازگشته باشد خیره ماند و سپس تبسمی کرد. از پسرک پرسید چه چیزی تهیه کردی؟ پسر گفت شام. حالا می‌خواهیم که شام بخوریم؟ پیرمرد پاسخ داد من زیاد گرسنه نیستم. و پسر گفت
بیا جلوتر غذا بخور، تو نه میتوانی ماهی صید کنی و نه غذا بخوری. پیرمرد در حالی که از جای خود بلند میشد و روزنامه را داشت تا میکرد گفت خواهم خورد و سپس به تا کردن پتو پرداخت. پسرک گفت پتو رو دور خودت بپیچ تا موقعی که من زنده هستم بدون خوردن غذا نخواهی توانست صید ماهی بکنی. پیرمرد پاسخ داد بنابراین مدت زیادی عمر بکنه از خودت هم محافظت کن. چه چیزی داری میخوری؟ پسر گفت نخود سیاه و برنج، موز سرخ شده با کمی خورشت. پسرک غذا رو در 2 ظرف فلزی از روی مهتابی تا آنجا آورد و 2 دست قاشق و چنگال و کارد پیچیده به دستمال سفره نیز در توی جیب‌هایش بود. چه کسی این را به تو داد؟ مارتین، صاحب آن. من باید از او تشکر بکنم. پسرک گفت من خودم از او تشکر کردم، تو دیگر احتیاجی به تشکر از او نداری. از قسمت شکم 1 ماهی بزرگ به او هدیه خواهم داد. پیرمرد ادامه داد آیا او این محبت را درباره ما بیش از 1 بار انجام داده است؟ پسرک گفت تصور میکنم که اینطور باشد. و پیرمرد ادامه داد بنابراین باید چیزی زیادتر از گوشت قسمت شکم ماهی به او بدهم، او خیلی به فکر ماست. پسرک گفت او 2 تا آبجو فرستاده است. و پیرمرد گفت من آبجو را در توی قوطی‌های حلبی بیشتر دوست دارم. پسرک گفت من این را میدانم ولی این آبجوهای توی بطری است و من بطری‌ها را پس خواهم داد. و پیرمرد گفت تو چقدر مهربان هستی، آیا میتوانیم شروع به خوردن بکنیم؟ پسرک با محبت جواب داد من هم همین را میخواستم. من مایل نبودم که سر ظرف‌ها را قبل از اینکه تو حاضر باشی بردارم. پیرمرد گفت حالا دیگر من حاضر هستم و فقط فرصتی برای شستن میخواهم. پسر بچه فکر کرد مرد پیر کجا دستش رو شسته است. مخزن آب به اندازه 2 خیابان پایین جاده است. من باید در اینجا آب برای او تهیه بکنم. بعد به فکر خود ادامه داد صابون و 1 حوله خوب هم لازم دارد. چرا من باید اینقدر به فکر باشم؟ من باید برای او 1 پیراهن دیگر و 1 ژاکت برای زمستان و کفش و 1 پتوی اضافه تهیه بکنم. پیرمرد گفت غرش غذای تو بسیار لذیذ است. پسرک گفت درباره بیسبال برای من تعریف کن. و پیرمرد با خوشحالی گفت در اتحادیه ورزشکاران آمریکا همونطوری که گفتم فقط یانکی ها هستند. پسرک به او گفت آیا امروز بازی را باختند؟ و پیرمرد پاسخ داد این اهمیتی ندارد. دیماجیوی بزرگ دوباره بر پای ایستاده است. آنها مردهای دیگری در دسته خود دارند. خب طبیعی است، اما وجود او موضوع را طور دیگری می کند. مثلا در اتحادیه دیگر بین بروکلین و فیلادلفیا من باید که بروکلین را انتخاب بکنم. هیچ چیزی نظیر آنچه من دیدم نبود. او ضربه‌ای به توپ زد که دورترین مسافتی را که من تا حالا دیدم پیمود. آیا تو زمانی را که او بر روی مهتابی می آمد به خاطر داری؟ من میخواستم که او را برای صید ماهی دعوت بکنم اما خجالت میکشیدم و برای خاطر همین از تو خواستم که از او خواهش بکنی و تو هم خجالت کشیدی. من میدانم که عمل ما یک اشتباه بزرگ بود. او میبایستی برای صید ماهی میآمد و همان عمل برای همه عمر ما کافی بود. پیرمرد گفت من خیلی مایلم که دیماجیوی بزرگ را با خود 1 بار به صید ماهی ببرم. بعد ادامه داد میگویند که پدر او ماهیگیر بوده است. اگر او هم به اندازه ما فقیر و بیچیز بود مسلما میتوانست مفهوم فقر را بفهمد. پسر پاسخ داد پدر سیسلر بزرگ هیچ وقت فقیر نبود، زمانی هم که به سن من بود در انجمن بزرگی بازی میکرد. پیرمرد گفت زمانی که من به سن تو بودم در کنار دکل کشتی بزرگی ایستاده بودم که به سوی آفریقا میرفت و در آنجا با چشم خود شیرهایی را که هنگام غروب در ساحل ایستاده بودند دیدم. پسر پاسخ داد من آن را میدانم، تو قبلا به من گفته بودی. و پیرمرد گفت آیا حالا بهتر است که درباره آفریقا صحبت بکنیم یا بیسبال؟ پسرک گفت خیال میکنم بیسبال بهتر باشد. برای من درباره جان مکگراو تعریف بکن. پیرمرد گفت او در روزهای گذشته عادت داشت که به مهتابی میآمد، اما او خشن و بدحرف و مخصوصا موقعی که مست میکرد آدم سختی بود. فکر او همونطوری که متوجه بیسبال بود به اسب هم میاندیشید. همیشه 1 صورت از اسامی اسب‌ها را در جیب خود داشت و در تلفن هم هنگام مکالمه‌اش صحبت از اسب میکرد. پسرک گفت او مدیر بزرگی بود. پدر من عقیده دارد که او بزرگترین اداره کنندگان است. پیرمرد پاسخ داد برای اینکه او زیاد به این محل می آمد. زیرا اگر هم هر سال مرتبا به اینجا می آمد پدرت او را بزرگترین مدیرها و مباشرین می دانست. پسرک گفت راستی بزرگترین مدیرها چه کسی است؟ لوک یا مایک گوانزالز؟ من تصور می کنم که هر دو آنها در یک ردیف باشند. و بهترین ماهیگیرها هم تو هستی؟ نه، من دیگری را می شناسم که بهتر از من هستند. پسرک گفت البته ماهیگیران خوب و بعضی هم معروف وجود دارند، اما میان آنها تو از حیث شایستگی فقط تنها هستی. پیرمرد پاسخ داد ممنونم، تو مرا خوشحال میکنی و من امیدوارم که هرگز چنان ماهی بزرگی به تورم نیفتد که امری خلاف نظر تو پیش آید.
پسرک گفت اگر تو آنطوری که میگویی نیرومند باشی هرگز چنین مایه‌ای پیدا نخواهد شد. پیرمرد گفت شاید من آن اندازه‌ای هم که فکر میکنم نیرومند نباشم، اما من فنون زیادی را میدانم و نتیجه کار هم در دست من خواهد بود. پسرک پاسخ داد بهتر است که حالا به رخت خواب بروی تا اینکه صبح تازه دماغ باشی. من این چیزها را به مهدوی برخواهم گردانید. بنابراین شب بخیر، صبح تو را از خواب بیدار خواهم کرد. پسرک گفت تو به منزله ساعت شماته من هستی. پیرمرد پاسخ داد 3 ساعت شماته من است. برای چه پیرمردها انقدر زود از خواب برمیخیزند؟ آیا برای خاطر آن نیست که یک روز بلندتری را داشته باشند؟ پسرک گفت من نمیدانم. آنچه من میدانم این است که پسر بچه ها زیادتر و سنگینتر میخوابند. پیرمرد گفت من میتوانم به خاطر خود بیاورم. تو را سر وقت بیدار خواهم کرد. پسرک پاسخ داد من نمیخواهم که برای خاطر او مرا بیدار بکنی. این مثل آن است که من پست و حقیر شده باشم. پیرمرد من میدانم. پسرک خواب خوبی بکن پیرمرد. پسرک از کلبه بیرون رفت. آنها بدون داشتن چراغ غذای خود را خورده بودند. پیرمرد پیراهنش را درآورد و در تاریکی به رخت خواب رفت. بعد پیراهنش را تا کرد و به منزله بالش زیر سر گذاشت. روزنامه‌اش را هم میان پیراهنش گذاشته بود. پتو را دور خود پیچیده و روی یک روزنامه کهنه دیگری که در روی تخت خواب بود دراز کشید. مرد پیر پس از لحظه کوتاهی به خواب رفت. در خواب آفریقا را دید، در آن زمانی که او یک پسر بچه بود. ساحل‌های به رنگ سفید و طلایی، آنقدر سفید که چشم‌های آدم را خیره می‌کنند. با کوه‌های بزرگ و سرکشیده و به رنگ قهوه‌ای. حالا دیگر هر شب مرد پیر در دنیای خواب در همان ساحل‌ها زندگانی می‌کرد و با گوش خود صدای غرش امواج کم‌فالود را بر روی شنها می‌شنفت. وقایق‌های بومیان را می‌بیند که با کشش امواج به سوی ساحل‌ها می‌آیند. بوی قطران باقی مانده های لیف های شاهدانه را از عرشه کشتی استنشاق می کند و بوی مخصوص آفریقا را نسیم سحرگاهی به مشام او می رساند. معمولا وقتی که پیرمرد بوی نسیم ساحل ها را استنشاق می کرد از خواب می پرید و برای بیدار کردن پسرک به راه می افتاد. اما امشب بوی نسیم ساحل ها زودتر از سایر شب‌ها به دماغ او رسیده بود و او فهمید که حالا برای بیدار شدن زود است. بنابراین دوباره به خواب رفت و در عالم رویا قلعه سفید جزایر را که از میان امواج دریا بیرون آمده بود به چشم خود دید و بعد هم لنگرگاه و بندرگاه های جزایر قناری را به خواب دید. او دیگر مدت ها بود که خواب طوفان، زن، حوادث بزرگ، ماهی های عظیم و حتی زن خود را هم نمیدید. او فقط ساحل های آفریقا و شیرهایی را که در آنجا دیده بود به خواب میدید. آنها مثل بچه گربه در تاریک و روشن شفق با یکدیگر بازی میکردند و مرد پیر آنها را به اندازه پسرک دوست می داشت. او هیچ وقت درباره پسرک خواب نمیدید. پیرمرد از خواب پریده و از محوطه دری که باز مانده بود نگاهی کرد و بعد پیراهنش را پوشید. در خارج کلبه ادرار کرد و بعد به سراغ پسرک رفت که بیدارش کند. از باد سرد سحری می لرزید اما می دانست که پس از مدتی بر اثر پارو زدن گرم خواهد شد. در خانه‌ای که پسرک خوابیده بود قفل بود. پیرمرد آن را باز کرد و با پای برهنه وارد شد. پسرک روی یک تخت خواب سپری در اتاق اول خوابیده بود. پیرمرد در شعاع نوری که ماه غروب کننده به درون اتاق میتابید توانست او را ببیند. خیلی با آرامی پای پسرک را گرفت و تکان داد تا اینکه او بیدار شد و سرش را به طرف پیرمرد برگرداند. مرد پیر با سر سلامی داد و پسر بچه پیراهنش را از روی صندلی که در نزدیکی تخت خوابش بود برداشت و همانطوری روی تخت خواب آن را پوشید. پیرمرد از اتاق خارج شد و پسرک هم به دنبال او بیرون آمد. او خواب‌آلود بود. مرد پیر بازوی خود را روی شانه او انداخت و گفت من متاسفم. پسرک گفت اهمیتی ندارد، این کاری است که هر مردی باید آن را انجام دهد. آنان در تاریکی به طرف کلبه پیرمرد به راه افتادند تا اینکه دکل قایق را همراه بردارند. وقتی که به کلبه رسیدند پسرک دسته طناب و زنبیل و نیزه و میله را برداشته و مرد پیر دکل را با پادبان بر روی شانه گرفته و به راه افتادند. پسرک پرسید آیا میل داری قهوه بخوری؟ پیرمرد پاسخ داد ابتدا بیا این اسباب‌ها را توی قایق بذاریم، بعد میریم قهوه هم میخوریم. اونها در محلی که صبح زود ماهیگیرها ناشتایی میخوردند قهوه خوردند. پسرک پرسید دیشب چطور خوابیدی؟ پسر بچه با اینکه مدتی بود بیدار شده بود مأخوذا هنوز خواب‌آلود بود. پیرمرد پاسخ داد خیلی خوب، امروز احساس اطمینانی در خود دارم. پسرک گفت من هم همینطور و ادامه داد
حالا من باید ساردین تو و خودم و تومه‌های تازه رو بیاورم. او وسایل ما رو خودش میآورد. او هرگز نمیخواهد که کسی چیزی حمل بکند. پیرمرد پاسخ داد: ما غیر از دیگران هستیم. من وقتی که تو 5 ساله بودی اجازه دادم که ابزار و اسباب‌ها رو حمل کنی. پسرک گفت: من این رو میدانم. تو اینجا یک قهوه دیگر بخور، ما اینجا حساب داریم تا اینکه من پس از چند دقیقه برگردم. او با پای برهنه روی سنگ‌های مرجانی به راه افتاده و به طرف یخ خانه‌ای که طعمه‌ها و ساردین را در آنجا گذاشته بود شتافت. پیرمرد قهوه خود را به آرامی می نوشید و این تنها چیزی بود که او می توانست تمام مدت روز داشته باشد و مجبور هم بود که آن را بخورد. مدت‌ها بود که عمل خوردن او را خسته کرده بود و حالا دیگر هیچ روز با خود نخار بر نمی داشت. او فقط یک قمامه آب در کنار قایق خود داشت و این تنها چیزی بود که در تمام مدت روز ممکن بود با آن احتیاج داشته باشد. پسرک بازگشته بود و با خود ساردین ها و 2 تکه طعمه داشت که آنها را در میان روزنامه پیچیده بود. هر دو به طرف ساحل و لنگرگاه روانه شدند. در زیر پاهای خود شنهای ریز و درشت را احساس می‌کردند. قایق را بلند کرده و آن را آرام بر روی آب لغزانیدند. پسرک گفت: خوش شانسی پیرمرد. پیرمرد هم گفت: خوشبخت باشی. و بعد ریسمان را از روی پاروها خلاص کرد و روی میله پارو گیر انداخت و بعد پاروها را متمایل به سوی جلو نمود. در تاریکی بنای پارو زدن را گذاشته و از لنگرگاه دور شد. از طرف دیگر قایق‌های دیگری در روی آب حرکت می‌کردند و پیرمرد صدای پاروهای آنها را که بر روی آب به فشار حرکت می‌کرد می‌شنید. هر کس برای صید ماهی به سویی از دریا می‌رفت. پیرمرد متوجه بود که دارد از ساحل زیاد فاصله می‌گیرد، زیرا دیگر بوی ساحل به مشامش نمی‌رسید و به جای آن نسیم بوی تازه و فرحناک صبحگاه اقیانوس را به مشام او می‌رسانید.